امروز قرار در مورد این صحبت کنیم که چطور برندها باعث فروش بیشتر میشن. چجور میتونیم با یک داستانسرایی قوی باعث بشیم که فروشمون بیشتر بشه و برندمون تو ذهن مخاطب حک بشه و ماندگاری بالاتری داشته باشه. سلام، من مهدی ام و تو این ویدیو میخوایم در مورد این صحبت بکنیم که چجوری قصه ها باعث میشن که یک برند تو ذهن مخاطب بهتر بمونه و فروشش بیشتر بشه. این ویدیو شامل دو تا بخشه. تو بخش اول من در مورد این صحبت میکنم که قصه ها چه اهمیتی دارن. اصلا ما چرا سمت قصه ها میریم که داستان برندمون رو روایت بکنیم و دلیل لزوم که قصه ها توی برند ما دارن چه چیزیه. تو بخش دوم در مورد این صحبت میکنم که چه نکاتی وجود داره تا برندها با استفاده از این نکات داستان رو بهتر روایت بکنن، یعنی برند شون رو توی قصه بهتری به مشتری عرضه بکنن. یکی از حیاتی ترین دلایلی که ما به سمت قصه ها میریم به این خاطر که قصه ها انگار یه پلی بین برندها و مخاطبین اون هستن. ما تو قصه ها میتونیم پیاممون رو بگنجونیم، میتونیم در مورد محصولمون و راه حلمون توضیح بدیم تا مخاطب درک بهتری از محصول ما داشته باشه، بفهمید چه جوری محصول ما میتونه نیازش رو برطرف بکنه. در مورد قصه و داستان ها میشه اینطور گفت که ما از همون دوران کودکی هم با داستان ها و قصه ها عجینیم. روایت های مختلف رو تو دوران کودکی از پدر مادرمون میشنویم که باعث میشه به تربیت ما کمک بکنه. این به این معنیه که ما آماده شنیدن قصه ها هست. تعریف این داستان ها برای مخاطب باعث میشه که تو ذهن مخاطب اون برند بهتر حک بشه. یکی از ویدیوهای خیلی خوبی که در مورد این موضوع وجود داره ویدیو برند اپل، اونجا که اپل توضیح میده که چجوری با یک تغییر استراتژی توی داستانش و توی روایتگری برندش تونست یک اثر خیلی خوبی رو برای مخاطبینش داشته باشه. این ویدیو رو با هم تماشا بکنیم. Here's to the crazy ones, the misfits, the rebels, the troublemakers, the round pegs in the square holes, the ones who see things differently. They're not fond of rules, and they have no respect for the status quo. You can quote them, disagree with them, glorify or vilify them, but the only thing you can't do is ignore them. Because they change things. They push the human race forward. And while some may see them as the crazy ones, we see genius. Because the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. همونطور که این ویدیو رو دیدید بیشتر در مورد متفاوت دیدن صحبت میکنه. انگار ارزش یک برند رو توی یک داستان قرار میده. تا قبل از این استیو جابز پروژه های ناموفق زیادی داشت. یکی از اصلی ترین پروژه های ناموفقی داشت کامپیوترهای لیسا بود. اونجایی که استیو جابز برای معرفی این کامپیوترها بیشتر دست به دامن توضیح در مورد جزئیات فنی اونا بود تا اینکه در مورد ارزش هاشون صحبت بکنه. بعد از اینکه استیو جابز وارد پیکسار شد، یعنی مدیریت پیکسار رو بر عهده گرفت، اونجا فهمید که چقدر داستان‌ها مهمن، چقدر داستان‌ها اثرگذارن و بعد از خروج از پیکسار این ویدیو رو منتشر کرد. این یکی از اولین ویدیوهایی که برند اپل منتشر کرده و داره در مورد این صحبت میکنه که چجوری با متفاوت دیدن یک محصول خلق کرده. بعد از اینکه اولین دلیل رو با هم مرور کردیم، گفتیم که داستان‌ها یه پلی بین مخاطبین و برند هستن و چقدر ما نیاز داریم به شنیدن داستان. یک دلیل دیگه که خیلی مهمه که بهش اشاره بکنیم اینه که ما یک نیازی به خیال بافی داریم. انسان‌ها تو طول زندگیشون شاید 30% از زندگیشون رو طبق تحقیقاتی که انجام شده به این اختصاص میدن که خیال بافی بکنن، در مورد داستان‌های مختلف فکر بکنن، تو ذهنشون مرور بکنن و انگار این تبدیل به یک نیاز شده. وقتی شما برای برندتون یک قصه و یک داستان در نظر میگیرید، انگار دارید پاسخ میدید به این نیاز خیال بافی که تو مخاطبان وجود داره. هرچه داستان عمیق‌تر باشه، انگار مخاطب بیشتر باهاش میتونه همزاد پنداری بکنه. انگار مخاطب خودش رو بخشی از این داستان میدونه. وقتی مخاطب با شما همراه شد، از محصول شما استفاده میکنه، محصول شما رو به بقیه توصیه میکنه و در نهایت یک مشتری وفادار برای شما میشه. دلیل سوم اینه که داستان‌ها به شما کمک میکنن که هزینه‌های بازاریابیتون رو کم بکنید. بهتون کمک میکنن که مشتری وفادار بسازید. مثال خیلی خوب، یک کیس استادی که میشه برای این موضوع گفت، برند هارلی دیویدسونه. یه برند موتورسواری قدیمی و مشهور که کلی مخاطب داره. مخاطبین اون انقدر با این برند ارتباط برقرار کردن و انقدر به این برند وفادارن که حتی لوگوی این برند رو روی بدنشون تتو کردن. این بالاترین حد یک وفاداری یک فرد با یک برنده که هم بهش میگن برند رزونانس، جایی که برندها جزئی از زندگی مخاطبینشون میشن.
Every day we face challenges, but behind any obstacle can be a fresh start. Hope has given us the strength to move forward. It's that spirit that's carried us throughout the highs and the lows. Our dreams were never put on hold. It's why we've continued to hustle to finally plan that epic road trip. The one we've held in our hearts for all these years. Or to put aside our next adventure in life to save someone else's. Through it all, we've discovered what really matters. And we've become closer than ever before. Our next chapter might start with small steps. New roads we've waited patiently to explore, or the familiar ones that take us home. We'll roam on its limitless landscapes and hug every bend. The road will always lead us back to exactly where we are supposed to be. We may dream of the destination, but the real reward is the journey. United we will ride. من تا اینجا براتون توضیح دادم که چجوری ما نیاز داریم به قصه ها. اول در مورد این صحبت کردیم که انگار قصه ها پلی میان مخاطبین و برندها هستن. بعد در مورد این صحبت کردیم که چجوری قصه ها میتونن نیاز خیال بافی مخاطبین رو برطرف کنن. و بعد در مورد این صحبت کردیم که قصه ها چجوری باعث وفادارسازی مخاطب میشن. حالا میخوام در مورد این صحبت بکنم که چجوری با چه نکاتی میتونیم برند رو بهتر برای مخاطبینمون تعریف کنیم. چجوری میتونیم داستان سرایی بهتری داشته باشیم. تو این قسمت 8 تا نکته رو با هم مرور میکنیم و من مثال‌های مختلفی رو با شما مرور میکنم تا کامل بهتون توضیح بدم که چه نکاتی وجود داره که یک داستان سرایی قوی برای مخاطبانمون داشته باشیم. اولین نکته‌ای که باید توی داستان پردازی بهش دقت بکنیم اینه که ما باید در مورد خود مشکل صحبت بکنیم. یعنی انگار ما توی داستان روایتگر مشکل هستیم، نه روایتگر محصول و راه حل. خیلی از اوقات برندهای مختلفی، مثلا برندهای ایرانی رو می‌بینیم ما که عاشق محصولشون میشن، عاشق راه حلشون میشن. به جایی که بیشتر متمرکز بشن روی مشکل و نیاز مخاطب، دائما در مورد راه حلشون صحبت میکنن و انگار راه حل رو فقط از دید خودشون میبینن، نه از دید مخاطب. این نکته خیلی مهمیه که ما باید روایتگر مشکل باشیم، نه روایتگر یک محصول صرفا. یعنی شروع داستان ما بعد از مشکل مخاطب و نیاز اون شروع بشه. حالا بعدها میتونیم در مورد این صحبت بکنیم که بله چطور راه حل میتونه برای یک مشکل کارساز باشه، محصول ما چجوری میتونه نیاز مخاطب رو برطرف کنه. بذارید یه مثال براتون بزنم که درک این نکته براتون راحت تر بشه. فرض کنید قرار شما یک عینک رو بفروشید. اینجا دو تا روش وجود داره. یا شما متمرکز بشید روی محصول و بیایید بگید که این عینک به شدت مقاومه در مقابل اشعه یووی، جنس خاصی در اون به کار رفته که میتونه در مقابل نور آفتاب بسیار مقاوم باشه. یه روش دیگه که وجود داره که خیلی متمرکز روی روایتگری مشکل اینه که شما میایید مخاطب رو در نقش یک راننده در نظر میگیرید، جایی که توی یک روز گرم آفتابی داره رانندگی میکنه و نور آفتاب به صورتش میخوره. تابیدن نور آفتاب باعث میشه اون فردی که داره جلوی ماشین حرکت میکنه نبینه و با اون تصادف کنه. و اگر از این عینک آفتابی استفاده بکنید باعث میشه چشاتون در مقابل آفتاب مقاوم باشه و رانندگی بهتری داشته باشید. این روایتگری ساده به مخاطب کامل میفهمونه که چجوری این رو در کاربرد ببینه و چجوری نیازش رو برطرف میکنه. البته که این مثال رو میتونید یکم بهترش بکنید. فرض بکنید که یک کودک اونجا ایستاده و راننده با کودک برخورد میکنه. روایتگری ها میتونن اغراق توشون داشته باشن، داستان ها میتونن اغراق آمیز باشن و با مخاطب ارتباط بیشتری برقرار بکنن. اما چیزی که من اینجا میخوام توی این نکته در موردش صحبت بکنم اینه که ما باید متمرکز باشیم روی مشکل، نه روی راه حل. البته بعد اینطور بگم که ما باید عاشق مشتریانمون باشیم، عاشق مشکلی که مشتریانمون دارن باشیم، نه عاشق راه حل. نکته
دوم برای داستان پردازی خوب اینه که ما در نظر بگیریم همون جور که مخاطبین یک برند همه نیستن، داستان یک برند هم نباید همه باشن. وقتی شما دارید یک محصول رو برای یک برند طراحی می‌کنید، یک سگمنت خاصی رو در نظر می‌گیرید. پس وقتی دارید داستانی از یک برند رو روایت می‌کنید، یا داستان خودتون رو توی برند روایت می‌کنید، بعد یک مخاطب خاصی رو در نظر بگیرید. خیلی ساده بخوام بگم، مخاطبین برندها همه نیستن، پس مخاطبین داستان‌های هر برند هم نباید همه باشن. مثال خیلی خوبی که برای این موضوع وجود داره برند تیفانیه، یه برند گران قیمت و لوکس که مخاطبان خاص خودش رو داره. اگه برند تیفانی بیاد همه رو در نظر بگیره، توی داستان سراییش در مورد همه افراد صحبت بکنه و سناریویی تعریف بکنه که مناسب همه افراد باشه، قطعا نمیتونه مخاطب هدفش رو تارگت بکنه. پس چیزی که خیلی مهمه اینه که اگر سگمنت خاصی از مشتریان دارید، داستان رو فقط برای اون سگمنت خاص کاستومایز بکنید. نکته سوم که برای داستان پردازی خوب وجود داره اینه که مردم الزاما بهترین محصولات رو نمیخرن. مردم محصولاتی میخرن که باعث احساس ارزش پیدا میکنن. مردم محصولاتی رو میخرن که حس خوشایندی بهشون دست میده. مثال خیلی خوب این نکته برند اپل، جایی که مردم ساعت‌ها تو صف‌های طولانی میستن تا آخرین مدل گوشی اپل رو خریداری بکنن. گوشی اپل الزاما بهترین سخت افزار رو نداره، الزاما بهترین گوشی از نظر فنی نیست، ولی مردم با خرید چنین گوشی انگار احساس ارزش پیدا میکنن، انگار اون احساس خوشایند خاص بودن رو پیدا میکنن. پس شما وقتی دارید داستانتون رو روایت میکنید، باید سعی بکنید که احساس خاص بودن به مشتری بدید، مشتری رو در مرکزیت قرار بدید، اون رو قهرمان داستان جلوه بدید و سعی بکنید بهترین حس رو برای اون ایجاد بکنید که با درگیر شدن این حس بتونه از شما خرید بکنه. نکته چهارمی که برای داستان سرایی برند وجود داره اینه که باید پیامتون رو خیلی شفاف به مخاطب عرضه بکنید. مثال‌های مختلفی برای این نکته میشه زد، ولی بهترین مثال بلو بانکه، جایی که بانک‌های مختلفی وجود دارن. همه ما تجربه بودن توی بانک و انتظار طولانی رو داشتیم، جایی که انتظار طولانی و بعد پاسخگویی نامناسب برای ما یه تجربه خیلی بد رو از رفتن توی بانک رقم میزد. بلو بانک کاری که انجام داد، اومد مهمترین عنصر هویت کلامی یعنی شعارش رو در مورد همین موضوع صحبت کرد. اومد زمین بازی رو تغییر داد. اومد گفت که ما بانکیم ولی دوست داشتنی. همه اون تجربه های منفی که شما تا به الان داشتید رو ما تغییر میدیم. دسترسی رو برای شما راحت تر میکنیم. به نیاز شما سریعتر پاسخ میدیم و انگار یک همراه بهتری برای شماییم. این همراهی بهتر، این پیام شفافی که بلو بانک توی اسلوگانش قرار داده، به مخاطب این حس رو میده که بهتر میتونه باهاش ارتباط برقرار بکنه. پس یکی از اجزای خیلی مهم داستان سرایی اینه که شما یک اسلوگان مناسب برای داستان خودتون انتخاب بکنید تا مخاطب بهتر با شما همراه بشه. نکته پنجم شاید خیلی نکته نباشه، بیشتر دو اشتباه مرگباره که خیلی از برندهای مخصوصا ایرانی انجامش میدن. اونجایی که برندها تو کمپین‌های مختلف، مخصوصا کمپین‌های تولدشون، در مورد خودشون بیشتر صحبت میکنن، انگار خودشون قهرمان داستانن. توی داستان پردازیتون پس خیلی باید به این اهمیت بدین که مخاطب قهرمان داستانه. توی سیاستمدارا و صحبت کردن سیاستمدارها هم اینو میبینید، جایی که سیاستمدارا نزدیک انتخابات میان در مورد این صحبت میکنن که خادمین مردم هستن، انگار یک خدمتگزار سعی میکنن مردم رو قهرمان جلوه بدن و سعی میکنن در مورد این صحبت بکنن که چه آینده‌ای میخوان برای مردم ترسیم بکنن. انگار خودشون یه محصولن، یه ابزارن برای اینکه مخاطبینشون که مردم باشن به سعادت برسن. اینجا خیلی نکته ریزی وجود داره. همه سیاستمدارا انگار یه جوری مارکتر هم هستن. اونا میدونن که چه جوری مخاطب رو قهرمان نشون بدن و چه جوری با داستان پردازی قشنگ مخاطب رو درگیر بکنن و به مخاطب رو نشون بدن که شما باید از ما استفاده بکنید. البته یک نکته دیگه هم هست، محصولم باید یه محصول با کیفیتی باشه. یعنی ما باید یک سیاستمدارانی داشته باشیم که از دانش والایی برخوردار باشن. اما موضوع دیگه که میشه در موردش صحبت کرد، یا اون اشتباه مرگبار دیگه که میشه در موردش صحبت کرد، اینه که کسب و کارها فراموش میکنن که بقا برای یک داستان یک جزء اساسیه. فراموش میکنن که توی داستانشون بعد در مورد این حرف بزنن که مخاطبین برای بقا باید از اونها استفاده بکنن. یه مثال خیلی ساده میشه برای این موضوع زد. فرض بکنید شما توی یک همایشی نشستین. آیا تا حالا به این فکر کردید که چه تعداد صندلی وجود داره تو اون همایش؟ من فکر نمی‌کنم تا حالا فکر کرده باشید، ولی چیزی که خیلی بهش فکر کردید اینه که درهای خروجی کجاست، از کدوم در وارد شدید. این ساختار ذهن ماست، سعی میکنه دنبال بقا باشه، سعی میکنه دنبال چیزی باشه که به بقاش کمک بکنه. پس توی داستانتون حتما اینطور با مخاطب صحبت بکنید. برای بقای کسب و کارش به شما نیاز داره و به محصول شما نیاز داره. تو بحث بقا موضوع رو میشه جور دیگه‌ای هم دید. ذهن ما و مغز ما دوست نداره کالری زیادی بسوزونه. پس شما باید سعی بکنید داستانتون رو جوری روایت بکنید که کمترین کالری رو داشته باشه. یعنی داستانتون باید شفاف باشه. مغز نباید خیلی پردازش انجام بده. داستان‌های ساده فهمشون هم ساده است.
یه مثال دیگه هم میشه اینجا زد. فرض بکنید یک شرکت بیمه میخواد در مورد خدماتش صحبت بکنه. یه روش اینه بیاد در مورد خودش صحبت بکنه، در مورد افتخاراتش بگه، در مورد سالها حضورش توی این اکوسیستم بگه. یه روش دیگه هم وجود داره که روش کارآمدتریه. بیاد در مورد این صحبت بکنه که چه جوری دقیقاً وقتی مشتری نیاز به خسارت دارن بهشون خسارت پرداخت میکنه. مشتری واقعاً میخواد بدونه چه جوری توی داستان همراهی با یک برند مشکلش رفع میشه. پس سعی بکنید حتما با مخاطبینتون طوری صحبت بکنید که انگار اونها قهرمانن و اونها برای بقاشون نیاز دارن به شما. نکته ششم که یک نکته خیلی مهمی هم هست و اکثر برندها روش تاکید میکنن اینه که داستان رو طوری روایت بکنید که مخاطبینتون با شما همزاد پنداری بکنن. برند خوبی که این کارو خیلی دقیق انجام میده برند داوه، جایی که مخاطبینش رو توی ویدیوهای مختلف میاره، اونها رو از کلیشه‌های زیبایی دور میکنه و به اونها میگه که چجوری استفاده کردن از برند داو به شما ارزش میده و چجوری این برند داو در کنار زندگی شما قرار گرفته. وقتی مخاطب با یک برند همزاد پنداری بیشتری پیدا بکنه، اون برند رو قبول میکنه، به اون برند اعتماد میکنه و از محصولات اون برند خریداری میکنه. They said I was too pretty to fight. Now she can't fight. You're gonna mess up that beautiful face. They said I was too fat. Only skinny girls can dress well. On me regarde la tête aux pieds. Comment peut-elle être avocate? They said I didn't dress for my age. They said my nose was too prominent. They said I was too masculine. They thought the catcalling was a compliment. He said, you can fix those teeth quite easily. Boyish and ugly. When they were talking about female, they weren't talking about me. This was not pretty. They would holler from across the street. Look sophisticated. Embarrassing nose. Too chubby. Was too skinny. Manly. Crazy hair. Never looked good. Too wild. Too cute. Too beautiful. Too fat. He said. They said. She said. I said, no way. You aren't me. I'm me. I'm not going to be defined by anyone's expectations. I don't dress my age. I dress myself the way I am. Because my face has nothing to do with my box. And I'm ranked #1 in the country, #2 in the world. As a fashion blogger, my style is 100% unapologetic. I don't want to change my teeth. Le physique n'a rien à voir avec mes compétences. This is me. This is my hair. My beauty. My beauty. My beauty. My say. نکته هفتم نکته‌ای که خیلی به کسب و کارهایی که تو حوزه داده کار میکنن و با داده سر و کار دارن کمک کننده است. وقتی میخواید در مورد داده ها صحبت بکنید، داستان ها باید محوریت باشن. به جایی که بیاید در مورد این صحبت بکنید که شما اومدید 30% بهره وری رو بیشتر بردید، بعد در مورد این صحبت بکنید که این 30% چه تأثیری در زندگی مخاطب گذاشته. آیا 30% تونسته فروششون رو بیشتر بکنه؟ آیا 30% بهشون کمک کرده که سرعت کارها براشون بیشتر بشه؟ آیا 30% بهشون کمک کرده که صرفه‌جویی در زمان رقم بخوره؟ پس داده ها رو از جنس داستان و از جنسی بگید که به مخاطب میتونه کمک بکنه. نکته هشتم و نکته آخر در مورد اینه که اگر میخواید داستان خوبی رو روایت بکنید بعد داستان‌های خوب زیادی رو خونده باشید. کسی یک سخنرانی خوب داره، خیلی سخنرانی خوب شنیده و دائم گوش کرده، یک شنونده فعاله. پس اگر میخواید یک داستان خوبی برای برندتون روایت بکنید بعد داستان‌های خوب زیادی رو شنیده باشید. خوندن داستان‌ها از دو تا جهت اهمیت داره. یکی اینکه داستان برندهای معروف رو بخونید تا اینکه بتونید داستان برند خودتون رو خوب روایت بکنید. یه وجه دیگه هم داره. وجه دیگه اینه که بعد داستان مشتریانتون رو بخونید. وقتی داستان مشتریان، نیاز مشتریان رو خوب فهمیدید، حالا میتونید داستان خودتون رو بهتر تعریف کنید. میتونید مشتری رو بیشتر درگیر بکنید. یک بار دیگه این 8 نکته که با هم در موردش صحبت کردیم مرور بکنیم. ما تو نکته اول در مورد این صحبت کردیم که باید محوریت رو نیاز مشتری و مشکل قرار بدید، نه راه حلتون، نه محصولتون. توی داستانی که دارید روایت میکنید مشکل رو در نظر بگیرید، نه راه حل رو، نه محصولتون رو. شما باید عاشق مشتریانتون باشید، نه عاشق محصولتون. تو این مورد شاید کتاب تست مامان بتونه یک دید خوبی به شما بده و توصیه میکنم که حتما مطالعهش بکنید. نکته دوم در مورد این صحبت کردیم که مخاطبین برند شما یک سگمنت خاصی هستن، یک محدوده خاصی هستن. پس وقتی دارید داستان سرایی میکنید، شنونده های این داستان هم باید یک تعداد افراد خاصی باشن، یک مخاطب خاصی باشن. نباید برای همه این داستان رو بنویسید. مخاطب این داستان نباید همه باشن. نکته سوم در مورد این صحبت کردیم که مردم الزاما
واقعا بهترین محصول رو نمیخرن. مردم محصولی رو میخرن که باهاش همزادپنداری بیشتری دارن، احساساتشون بیشتر درگیر شده، ارزش‌های بهتری پیدا میکنن با خرید اون محصول. و اپل رو مثال زدیم، گفتیم که مخاطبینش توی صف‌های طولانی میستن تا آخرین گوشی رو خریداری بکنن و بتونن یک ارزش بهتری برای خودشون و هویتشون خلق بکنن. توی نکته چهارم در مورد شفاف بودن پیام توی داستان سرایی صحبت کردیم توی داستان برندتون پیامتون باید کاملا شفاف باشه. شما دقیقاً باید بگید چه کاری انجام میدید و چه جوری نیاز مشتری رو برطرف میکنید. از زیادگویی، از گفتن جزئیات، از اینکه شما واقعا چه سابقه‌ای دارید، چندین سال کار کردید، مخاطب به چیز خاصی نمیرسه، خیلی نمیتونه دردی ازش دوا بشه. چیزی که از مخاطب درد دوا میکنه اینه که واقعا محصولتون چطور بهش کمک میکنه، چه نیازی رو از اون برطرف میکنه و چه جور باعث میشه که اون به بقاش کمک بشه و احساس ارزش بهتری داشته باشه. نکته پنجم در مورد دو تا اشتباه مرگبار کسب و کارها صحبت کردیم. جایی که کسب و کارها تو کمپین‌های مختلف میان در مورد قهرمان بودن خودشون صحبت میکنن، نه قهرمان بودن مشتریان. جایی که انقدر شیفته خودشون میشن که مشتریان رو فراموش میکنن. و یک اشتباه مرگباری دیگه که در موردش صحبت کردیم اینه که توی داستان سرایی در مورد بقای مشتری صحبت نمی‌کنیم. ما در مورد چیزهای مختلفی صحبت می‌کنیم که مشتری به بیراهه میکشونه. ما باید در مورد بقای مشتری صحبت بکنیم. تو داستان سراییمون بعد بگیم که اگر مشتری از ما خرید نکنه، اگر از راه حل ما، اگر از محصول ما استفاده نکنه، قطعاً چیزهای خوبی در انتظارش نیست و قطعاً نمیتونه نیازش رو برطرف بکنه. توی نکته ششم در مورد این صحبت کردیم که هر چقدر داستان شما قابلیت همزادپنداری داشته باشه، هر چقدر مخاطب با شما همزادپنداری بیشتری داشته باشه، با محصول شما بهتر ارتباط برقرار میکنه و محصول شما رو بیشتر میخره. مثال داو رو زدیم و گفتیم که چقدر به محوریت مشتری اهمیت میده. اینکه مشتری در محوریت قرار بده چقدر براش اهمیت داره و چقدر سعی میکنه احساسات رو درگیر بکنه و مشتری رو جزئی از داستان خودش بکنه. توی نکته هفتم در مورد این صحبت کردیم که اگر کسب و کاری دارید که با داده سر و کار داره، خیلی مهمه که داده هاتون و شکل داستان پردازی داده هاتون به نفع مشتری باشه. یعنی به جایی که صحبت بکنید چند درصد توی محصولتون بهبود ایجاد کردید، چند درصد محصولتون بروزتر شده، در مورد این صحبت بکنید که چند درصد مشتری نیازش بهتر جواب داده شده. آیا 30% تونسته فروش مشتری بیشتر بشه؟ آیا تونستید 30% تو زمان مشتری صرفه جویی بکنید؟ پس داستان پردازیتون توی کسب و کارهایی که با داده سر و کار داره خیلی مهمه که از سمت مخاطب باشه، نه سمت خودتون. توی نکته هشتم که نکته آخره در مورد این صحبت کردیم که اگر می‌خواید داستان خوبی روایت بکنید، خیلی مهمه که داستان‌های خوبی خونده باشید. خوندن داستان‌های خوب به شما این دید رو میده که داستان بهتری خلق بکنید، مشتری رو بهتر درک بکنید. پس حتما 20 تا 30 تا از برندهای معروف دنیا رو مطالعه بکنید، چه جوری داستان برندشون رو روایت کردن. شما هم شبیه به اونا الهام بگیرید و یک داستان برند خاص خودتون رو داشته باشید. خب ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه بودید. از محمد اخلاقی عزیز بابت دعوتش و فرصتی که در اختیار من قرار داد ممنونم. ویدیوهای دیگری تو این کانال وجود داره، خیلی خوبه که لایکشون بکنید، سابسکرایب بکنید و با حمایت کردن ازشون باعث بشید که ما ویدیوهای بیشتری تولید بکنیم. ممنونم که همراه بودید. خدا نگهدار.